فعلا خوب. اجازه بده من ببینم بتونم سخم رو شیک بکنم یا نه. خب صفحه دسکتاپ منم دارین همتون، لطفا یه مثبت بفرستین من ببینم. بسیار هم خوب، بسیار هم خوب. خب ما اینجا 45 تا شرکت کننده داریم. بنده سلام عرض میکنم خدمت تک تک شما. اگر ممکنه خیلی سریع یه اشاره بکنید بگید من میخوام بدونم که در واقع مخاطبای ما در چه رشته تحصیلی هستن و اگر بشه رشتهشون رو بدونم، دانشگاهشون رو بدونم، یه اشاره بکنید خیلی سریع گذرا ما نگاه بکنیم خیلی خوب میشه، ممنون میشم. من دارم پیام شما رو میخونم. خب ارشد میکروب، ارشد تغذیه، سلام علیکم، سلام. ارشد تغذیه بالینی، ارشد بالینی تو به سنتی عرقان. آره سروش این رو زمانت اگر ممکنه بچه ها میخوان ضبط کنید فیلمش باشه خوبه. ارشد گیان داروی، ارشد تغذیه بالینی. خب دیگه اکثرا ارشد هستین و پی اچ دی مدیکال انتومولوژی. بسیار هم خوب، بسیار هم خوب. جمع فریخته و افتخار برای بنده که در خدمت شما هستم. بنده هم خیلی مختصر خودم رو معرفی میکنم. یه اسلایدی آماده کردم فقط جهت معرفی، اینکه شکلی همش دادیم. من دان سلمان محمدی هستم، دانشجوی دکترای تغذیه. من به سال 66 متولد شدم در استان لرستان و رشته کارشناسی رو سال 88 در دانشگاه نوروز شهید بهشتی گرفتم. سال 93 فارغ التحصیل از دانشگاه شهید بهشتی در کارشناسی ارشد علوم تغذیه شدم و الان هم دانشجوی دکترای تخصصی به گرایش فارماکولوژی دانشگاه نوروز شیراز هستم. خیلی خوشبختم که در شما در خدمت شما هستم و در واقع امروز میخوام در مورد اندنوت صحبت بکنیم. یه موضوع کلی که میخوام عرض بکنم خدمت شما اینه که در مقصر اندنوت خیلیتون باش آشنایی دارید و در واقع ممکنه خیلی از مطالبی که بنده عرض میکنم رو شما قبلا شنیده باشید یا بلد باشید، اما نکته قابل عرض اینه که باید تحمل کنید چون سطح کلاس هم یه مقداری متفاوت هست و دانشجو کارشناسی داریم، دانشجو پروفسورس داریم، دکترا داریم. طبیعتاً این مقداری باید تحمل کنید و اگر موضوع تکراری براتون بود رو سر داشته باشید. شاید تو سراسر مثلا من فکر میکنم برای دانشجو دکترا خیلی مثلا موضوع جدیدی ما نداشته باشیم، برای دانشجو پروفسورس بخشش ممکن جدید باشه، بخشش تکراری باشه، برای دانشجو لیسانس مقدار بیشترش جدید باشه. بنابراین چون سطح متفاوت هست خواهش میکنم که سعی سر داشته باشید و تحمل کنید موضوعات تکراری رو. شاید در سراسر کارگاه بالاخره یه نکته های جدیدی هم برای شما وجود داشته باشید. کلا این نکات شما میخوایم بدونیم که چی هست، چه کاربردی داره. قبلا اون سال اولی که من دانشجو بودم در واقع تازه وارد دانشگاه شده بودیم، این نکات به این شکل گسترش پیدا نکرده بود و معناسبش خیلی در دسترس نبود. به همین خاطر دانشجوها حالا قبل از ما که دیگه خیلی زیاد این مشکل برشون پیش میاد، در اینکه رفرنس ها رو وارد بکنن باید میشستن تایپ میکردن رفرنس رو، مثلا جملاتی که از مقالات مختلف یا کتاب های مختلف آورده بودن طبیعتا باید به اون جملات رو میگفتن از کجا آمده، وگرنه نمیپذیرفتن ازشون. باید حتما مندهی برای اون جملات و پاراگراف هایی که انتخاب کردن پیدا میکردن، بعد دستی تایپ میکردن. بعد خدا نکنه که داور به شما میگفت که مثلا این جمله نباید اینجا باشه، این پاراگراف نباید اینجا باشه، باید بره جای دیگه، تمام محاسبات شما به هم میریخت. اون پاراگراف به اون رفرنس رو باید مثلا از صفحه 20 میآوردید صفحه 15
این باعث میشد که ترتیب رفرنس های شما کاملا به هم بریزه و دوباره دستی بشین از اول این کار انجام، کار بسیار سختی بود. و به همین خاطر، یعنی به علت این سنگینی و حجم کار، به فکر افتادم این نرم افزاری طراحی کردم که این مشکل رو حل بکنه. یعنی یکی از دغدغه‌های اصلی دانشجوهای قدیم فقط همین رفرنس وارد کردن بوده و حتی مثلا بعضیشون معتقد بودن که تمام در واقع اون تمام صدای من خوب داریم، کیفیت صدا بده، صدا خوب نیست، سروش نشوی، صدا خوبه؟ من چون دارم پیام‌های شما رو از رو گوشی نگاه میکنم، اما در واقع صفحه لاتینی من با دو تا اکانت وارد شدم. اگر چیزی هست من گاه گداری به گوشی هم نگاه میکنم ولی بیشتر پیام‌ها رو نمیبینم. اگر سروش دقت بکنه اینجا خیلی عالی میشه. صدا بعضی از دوستان هم میگن که صدا خوبه، حالا نمیدونم اون عزیزان که مشکل دارن دقیقا نویز دارن یا اکو داره یا چیه قضیه، ولی احتمال میدم از سیستم خودشون باشه. بسیار هم خوب. اگر هم پیام میداریم دوستان فارسی ننویسیم، انگلیسی بنویسیم، چون اینجا فارسی که میتونه از چپ نوشته میشه خوندنش سخته، ولی انگلیسی تایپ کنی خیلی راحت تر میتونه بخونه. بین کلاس هم اگر کسی سوالی داشت و در واقع من موضوع پس مفتن بکنه به من حواسم نیست، اگر نیاز توضیح زیادی داشت میتونه در واقع روشن بکنه که سروش بهش اجازه بده تا در واقع صحبت کنه. این سوش بده بود بس هم از میکردم از اهمیت امنا و بالاخره به این فکر افتادم این مشکل رو زیر حلش بکنن دیگه. خیلی سخت بود که مثلا رفرنس ها رو جابجا کردن اینها، یه نرم افزاری طراحی کردن، این نرم افزاری بود روزا پیشرفته تا رو بهتر شد تا الان رسیده به دست ما. این نرم افزار بسیار بسیار کاربردی برای کسایی هستش که میخوان پژوهش انجام بدن، کتاب بنویسن، مقاله بنویسن و استفاده بکنن. با این مقدمه وارد فضای ورد میشید. حتما لطف کنید، قبلا هم مانده به هر کسی خداست که نیاز برای کارگاه و ما کار عملی ازتون میخوایم در طول کارگاه، نیازه که حتما لپتاپ و نرم افزار امنوت و نرم افزار ورد رو داشته باشید. من یک فایل ورد درست میکنم، مثلا برام هم ورکشاپ خودم و اینجا به فرض یه جمله ای مثلا من اینجا خوندم. بسته دوست شد بخوام یه جمله اینجا خوندم و میخوام جمله رو بنویسم، مثلا در حال تاقی مثلا تاقی رسیتی public health problem. این جمله من از این مقاله خوندم. من دوستم که صدا خوب نیست، من واقعا نیدونم چه کنیم. امیدوارم که فکر میکنم اکثریت شرکت کننده صدا خوب دارن. حالا اگر کسی صدای منو خوب نداره به نظرم شاید مثلا سرعت اینترنتش پایینه یا مشکل از سیستم هست. اونایی که صدای من خوب دارن لطفا مثبت بفرستن که اونایی که صدای بدی دارن دیگه ساکت شن، اعتراض نکنن انقدر. باریکلا ببینین شما در اقلیت هستید عزیزم، اونایی که صدای ضعیف دارن در اقلیت هستن و این حق اعتراض ندارن. زنده باد. خب همه صدا رو خوب داریم. همین جمعه که گرفتن، این جمعه که گرفتن از این مقاله ای مثلا به اینو خوندن. حالا میخوام اینو ریفر بدم به یه مقاله ای، میخوام ریفر بدم که این جمعه رو توی مقاله ای خوندن. میام اینجا نماثر املاس رو باز میکنم. نماثر املاس من از قبل نقص کردم، از پر هر کسی که نصاره رو نصرش کنه. نصاره شمی سری در واقع ریزه کاری داره، ولی وقتی که وارد بشه دیگه راحت میتونی نصرش بکنی. من نماثر رو باز میکنم. نصب نمیاد که باز میکنن
این رو میخوام یه سوالی رو دارم سطحی برای من باز آقای فضای بالا مهم از این را من یک فایل نیو ایجاد میخوام رفرنس های نیو رو حالت کنم برای همه این رفرنس های کنجا حالت کنم یه عنوان درشن خواب کنم همه زنبان مثلا رو به من رو بکشت کنم این را روی دسته خواهدم زخیره شد این چه تغییر ایجاد من چه فضای انتفاقی باز میشه من اینجا میام نگاه کنم به دسته فهمیدم یه تغییر ایجاد شد یه فایل حالت در حال شرکت ایجاد میشه با یه فولدر تمام دقت کنید این دوتا همیشه باید با هم باشه اگر شما بخواید مثلا رفرنس هایی رو که انتخاب کردید یه جایی مثلا رو فلشتون بذارید یه جایی دیگه یه فضای دیگه براش ایجاد بکنید اون وقت که اگر یکی از اینا رو ببرید اونجا باز میشه حتما همیشه همه این دوتا رو با هم دیگه باید داشته باشید هم ورد دیتا و هم اون در واقع فایل شورتکات که ازش ایجاد شد من اینجا یه رفرنسی رو میخوام مثلا برای این انتخاب کنم حالا اول اینه که خیلی ساده من به هم شروع میکنم رفرنس رو اینجا وارد میکنم یعنی در واقع میاد تو تبر ببینید این تبر بالا رو که میبینه فایل ادیت رفرنس گروپ تو اینا تبری هستن که تنها مسئول انجام من میام تو قسمت رفرنس یه نیو رفرنس ایجاد میکنم یه نیو رفرنس ایجاد میکنم میگه خیلی خوب این رفرنس یعنی جمله رو شما کجا خوندی این مسئول اینو که درست شما کار این جمله رو کجا خوندی شما میگی که من مثلا یه جمله آرتیکل بوده یه کتاب بوده یه کنفرانس بوده یه چی بوده شما کجا اینو دیدی من میگم بیم مقاله خوندم همین جورنال هستی که دیفالتش که میدن بعد میگه خیلی خب نویسنده مقاله کی بوده نویسنده مقاله مثلا هم این سروش خود این بوده یه همچی حرفی زدیم خوبه چه سالی همچی مقاله چاپ شده سال مثلا 1998 که سروش تاپ دنیا آمده بوده اونجا مثلا همچی مقاله چاپ کرد تایتل مقاله چی بوده تایتل مقاله بوده مثلا obesity and سروش اون تایتل هم باشه انتخاب کردیم اوبیسیتی هم سروش یعنی شما هیچ ارتباطی با سروش داره ارتباط بسیار تنگ و تنگ مثلا این مزین مجله نقش مجله چاپ شده از والیوم مجله چی بوده نقش صفحه از اون مقاله اینها رو خبر وارد میکنه خب پس اینجاست صدا خش داره صدا لطفان صدا سروش بر اسم داد اینه که اعتراض دارم تو الان که صحبت میکنید خوبه فکر میکنم الان نزدیک گوشی میاید بعد که میرید توضیح میدید یه ذره دور میشید انگار از میکروفون من مثلا گوشی دستم گرفتم کاملا نزدیک الان که با هم صحبت میکنیم صدا عالیه فقط بعد که حالا میرید توی مپس فکر میکنم یه ذره انگار خش داره خیلی من سعی میکنم دیگه بیشتر از این کجا که ممکنه اینو دیگه نزدیک بکنم که صدا خوب بدی من ادامه بدم از این نسبت بفرستین دوباره دستتون دارم نکنه سریع ببینم که زودتر بفرسته عالی عالی دستش ما بردن خب ما که ازا آنشیم رفرنس دستی وارد خب رفرنس دستی که وارد کردیم اینجا ما اگر رفرنس دستی رو وارد کردیم چطور کنه که این رفرنس دستی بشه همه یه سوالاتی که من تا حالا شنیدم در این حاضر وجود داشته این بوده که میگه آقا ما رفرنس رو وارد میکنیم نه ما چجوری ذخیره اش میکنیم ذخیره نیاز نیست شما کافیه که این دو زردر رو بینید یک تر نزیست کچه این زردر موسیقی رو که بزنید پسخو ذخیره میشه الان در کسی اینجا ذخیره شد ببینید آبی رنگ شده و الان همیشه بردم بیا دوباره آبی شده من این رسان اینجا انتخاب کردم یعنی الان یه مقاله من دارم تحت عنوان اوبیسیتی ان سروش که توسط سروش نوشته شده در سال 1998 در اونجا روی جانه هاتی کرد حالا من دیگه بقیه اطلاعات وارد نکردم خود مجله چاپ شده نه شما این کار انجام میدید پس این محیط فعلا بگید حالا میخوام من این رفرنس رو به این جمله اضافه بکنم این رفرنس رو میخوام به این جمله اضافه بکنم خب دقت کنید وقتی که نرم افزار انماس رو شما نصب میکنید در نرم افزار وردشون یه تغییرات ایجاد میشه یعنی نرم افزار انماس قبل از اینکه نصبش بکنید و بعد از اینکه نصبش بکنید وردشون فرق میکنه یعنی یه تبی در ورد ایجاد میشه به نام انما این بشنگر موسیقی من نگاه کنید اینجا من اومدم تو فضای انما
در اینجا میخواد املاک شما برید میبینید یه فایلی که بعدا از اینا استفاده میکنید، از این آیکون ها بعدا استفاده میکنید. فقط نگاه به اینکه شما بگید یا آیکون املاک یه تب املاک و نرمافزار وابی که از این کامپیوتر رفته که در واقع نرمافزار املاک رو داره ایجاد میشه. خب من که میخوام این رفرنس رو ایجاد بکنم، میام اول اونجایی که میخوام رفرنس رو ایجاد بکنم تو فایل وورد کلیک میکنم. خب من مثلا اومدم اینجا کلیک میکنم، بعد میرم تو املاک، میرم تو املاک اون رفرنس رو انتخاب میکنم، بعد این فلش رو به فایل بالا انداخته هست. این فلش من کافیه، فلش رو فشار دادم و اینجا رفرنس رو دارید. میدونید؟ ده رفرنس سواریه یک سرون سویسه که از سرون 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 ها این رو من میمیسن و میرم جمله بعدی. مثلا جمله بعدی چی بوده؟ جمله بعدی بوده که مثلا body weight is appropriate index for as I call you some episode audio metabolic. خب میخوام جمله رو بندید دیگه. این جمله از این مقاله دیگه خوندم. این مقاله رو خودم دیگه دستی واردش نمی‌کنم. میتونم باز دوباره دستی واردش بکنم. اینجا دیگه وارد مبحث در واقع اصلی من میشه. اینجا وارد امکان اصلی رو من انجام بدیم میشه. خب این مقاله یه جایی خوندم. باید یه مقاله پیدا کنم. اینو که می‌بندیم. مثلا تو گوگل اسکالر من این مقاله دیدم که این جمله اونجا نوشته شده. اینجا بخوام بنویسم چی؟ بخوام بنویسم مثلا همین اوبیسیتی فقط اسکالر رو باز کنم. گوگل اسکالر این مثال که بالا میاره لطفا بگید که چیا کارگاه سرچ رو در اون وند اونه که وندن یه مطلب بفرستن کارگاه سرچ در واقع تو دیتا بیس ها اونایی که گذروندن، نه اونایی که نگذروندن یه منفی دارن، اونایی که نگذروندن، اونایی که نگذروندن کارگاه سرچ رو منفی دارن. باری کرده چقدر زیاد دیگه کارگاه سرچ رو نگذروندیم. خب این یکی از این کارگاه سرچ یکی از پیش نیازهای این موقع امنوت هست، یکی از پیش نیازها هست و چون یه تعدادی به نفر کارگاه رو نگذاروندن من اشاره می کنم که اصلا سرچ همی چی و خیلی سریع ازش رو بود می کنم. این وقت پیش نیاز رو می کنم که این وقت بعد این می شده این وقت مقاله که خواهد سرچ بکنیم، یه مقاله که خواهد پیدا بکنیم از دیتابیس های مختلف. یکی از این دیتابیس های همین در واقع سایت گوگل اسکالر هست که ما مثلا حالا من اومدم تو گوگل نوشتم اسکالر و گوگل اسکالر. تو این گوگل اسکالر فقط مقالات کتاب کار میاره دیگه، فیلم و ویب سایت و اینا رو نمیاره، فقط مقالات برای ما میاره. مثلا من میگم که مقالات مربوط به اوبیسیتی رو برای ما بیار، مقالات مربوط به اوبیسیتی رو برای من بیار. این یه تعدادی مقاله میاره، میبینید در عرض مثلا 6 صادم ثانیه 647 هزار تا مقاله برای من پیدا. این مقالات همه اینجا هستن، مثلا اینجا. حالا من مثلا توی همچین مقاله ای دوبار مورد بسیتی اپیدمی من این جمعه رو خوندم. این مقاله در سال 2001 چاپ شده، نشانگر حسنان یاسان را دنبال کنید و در مجله بسیتی ریسرچ مثلا این مقاله چاپ شد. من این جمعه ای که اینجا نوشتم مثلا بادی به ایتیز اطراف یک اندکس بستاگی مطاری بیزاده، این جمعه رو من توی این مقاله خوندم و حالا میخوام به این مقاله ریفر بدم. لطفا دقت فرمایید اینجا. اول از همه باید این مقاله رو وارد این عناصر املاک بکنم. یعنی این مقاله ای که من تو اسکالر خوندم رو دیدم رو
باید وارد عناصر الناس بکنم. وقت که وارد الناس شد دیگه مرحله وارد کردن به دسترسه کار سختی نیست. خب اینجا دقت کنید عزیزم، یه بار لطفا تماس کنید این سایت گوگل اسکالر رو باز نکنید بلا اساس. گوگل اسکالر هر کاری که من انجام میدم رو سعی کنید صرف کنم تکرار کنم. حالا فرصت هم میدم خدا کنم اگه با من انجام بدم شما بیاید این صدا خوب نیست. صرف گوگل اسکالر رو برخونید و توی رژیم خودتون یه سرچ انجام بدید. میخواد این رو ببینید، میخواد این رو ببینید. من یه دقیقه وقت بدیم که همه سایتتون بالا بیاد. بد شد اصلا نابود شد. میگین من هنسری زدم، من چون هنسری زدم صدا بد شد. نایسته بدن آقای دکتر ببخشید، الان صداتون روی گوشی میکروفون رو وصل کردید تا آخر زیاده. بله دیگر بیشتر نه. الان صدا بده؟ الان خوب شد، الان حالا دوستانم بگن، ولی الان صدا واضحه برام. من که با لپتاپ کنیم صداتون رو یه بار. با لپتاپ که اصلا با لپتاپ من یه بار این کار کردم، خیلی صدا بد میشه. یه بهترین حالاتش بکنم همینه. با میرم حالا در واقع این رو میخواستم بهتون بگم، اونایی که از سایت گوگل اسکالر رو باز کردید، این گزینه ایمپورت الناس ممکنه براتون فعال نباشه. میبینید نشانگر موسومان، میبینید این نشانگر موسومان رو دقت بفرمایید، این ممکنه براتون فعال نباشه. این رو میتونید فعالش کنید، میتونید فعالش کنید. باید بیاید تو قسمت ادوانس، باید بیاید نگاه اینجایی که من اومدم. اگر فعال نبود براتون میاد تو قسمت ادوانس و اینجا این رو فعالش این گزینه رو میتونید اینجا اضافه کنید. فقط نقطه اینجا. که تکس نیاره، به صورت الناس داره شما بیاره. اضافه کنید. دیگه راحت از اینجا میتونید ایمپورتش کنید.
اون مقاله اومده به سیتی اپیدمیک رو براتون بیارم داخل اندوس. کافیه اینو بزنم ایمپورت اینتو اندوس که بزنم روشه سطح چپ لپتاپ من نگاه کنید اینجا فایل دانلود شد، اینجا فایل دانلود شد، درسته؟ هنوز هیچ اتفاقی نیفتاده، هنوز فقط این فایل رو دانلود کرده. من باید دو بار روش کلیک کنم، دو بار که روش کلیک کنم و نرم افزار اندوسم که باز بشه خود به خود این مقاله بر من ایمپورت میشه. این مقاله اومد تو لیست مقالات من و من میتونم اینجا فایل بردم رو بیارم، آخر جمله هم کلیک کنم، انتهای جمله خودم کلیک کنم، دوباره برگردم تو اندوس، مقاله ای رو که انتخاب کردم همین مقاله مورد بررسی دیده سال 2014 رو انتخاب کنم و اینجا با اون فلش قرمزه اینسرتش کنم. اینجا می‌بینید اینجا رفرنس دوم من وارد شد، نقطه رفرنس دوم من وارد شد. حالا من انتخابش می‌کنم این مقداری چون استفینگش رو دستکاری کردم این چیزش به هم می‌ریزه، فونتش به هم می‌ریزه، حالا مهم نیست. به هر حال الان من دو تا رفرنس وارد کردم برای دو تا جمله. میرم دوباره تو فایل اندوس هم و اینجا سمت چپ این کادر در واقع مستقلی سمت چپ رو نگاه کنید، تمام رفرنس های من دو تاست، یکیشو که دستی وارد کردیم همون مقاله سروش بود، یه دونش رو از گوگل اسکالر وارد کردیم و دو تاش رو استفاده کردیم تو فایل بردمون. درست؟ اینجا کی سوال داره لطفا بگید، هر کسی سوال داره میتونه صداشو پخش کنیم، میتونم به صورت تایپی بنویسه. من یکی دو دقیقه فرصت میدم اگر کسی سوال داره بپرسه، اگر نه که ما پس رو ادامه بدیم. سوالی نیست؟ انگلیسی لطفا. من دقیقا متوجه نمیشم. از پابمت چجوری میشه رفرنس رو تو آریاف بیاری؟ اینو میگم، اینو من میگم، دکمه ای که در اندنوت زدید کدوم بود؟ همون فلشی که یه فلش قرمز بود دیگه، این فلش قرمز رو می‌بینید، این نشانگر موسمان از اینجا دنبال کنید و میام اینجا یه دکمه قرمزی یه فلش قرمز می‌بینید، اینه که من بزنم رفرنس رو ورد وارد میشه. من بیام از بالا سوالات شما رو ببینم. خب خانم زوکایی گفتن من دقیقا متوجه نمیشم. من نمیدونم کجا متوجه نمیشین. فایل مختلف چه سوال هم یاری میپره بالا مختلف. خب اینه که گفتم پابمت رو دیده میشه این متعابض اینو من میگم، اینه که گفتم ببخشید در مزدی باید قسمت سپون چیز زنیم قسمت سپین رو قسمت سپین رو گوگل اسکالر چرا بزنیم. این اینا یه ما دیگه اینجا رو میرم تقلیز کنید هم از اینجا سپون تقلیز فرمانی ها اومدن تو قسمت اسکالر، اومدن اینجا تو قسمت سپین، تو قسمت سپین که اسکالر که اومدن اینجا این کاز باز میشه تو قسمت بیبلیوگرافی منیجر. قسمت بیبلیوگرافی معمولا اینجا رو گذنیه دیپاسش رو دونت شو هست، دیپاس رو خیلی اکثر کامپیوترهای شما که قبلا از سال در رو بخواهی بی نگرفتین این رو دونت شو هست، این رو شو کنید لطفا و بعدش شو میکنید تو این گذنیه هم اینات رو انتخاب کنید، اینات رو انتخاب کنید و بعد ذخیرش کنید. بعد میسازید بعد دیگه چی؟ موسوی گفته که نرم افزار رو برامون آپلود کنید. این راحت میتونید خودتون نرم افزار رو بگیرید و
محبتی گفته اوکی FM ایجاد چند فایل اندنوت، ایجاد چند فایل اندنوت، میخوای فایل اندنوت ایجاد بکنی؟ سوالاتتون رو دقیق‌تر بپرسید لطفاً. کارگاه تا ساعت چند هست؟ نه چقدر که حوصله داشته باشین، اگه بیم خسته شدیم جمعش میکنیم، کار سختی نیست. استاد چون الان صداتون واضح شد میشه دوباره بگید؟ خانم لویمی من چی بگم دوباره؟ کدومش و کجاشو بگم؟ نازنین گلزاده اگه در ورد اند نوت فعال نبود چه کار کنیم؟ اگه در ورد اند نوت فعال نبود این مسئله که باید یه اصلا پیش میاد. نگاه اگر که شما اول اگر که شما ورد رو دارید اند نوت رو فعال کردید، اند نوت رو نامت کردید و اون آیکون اند نوت به فایل ورد اضافه شد که دیگه آرید هیچ مشکلی، اما اگر اند نوت رو نامت کردید و رو فایل وردتون سوار نشد، فکر میکنم راه حلش اینه که آفیستون یعنی وردتون رو حذف کنید، دوباره نصبش کنید و این دیگه در واقع مشکل حل میشه. اگه کیفیتش بهتر بشه با سروش هم حل کنید، این نصب کردن و اینا رو سروش بهتر انجام بده. برای بهزار دانشکده راحت میتونم راهنماییتون بکنم، حتی مثلا اگر چیزی از اسم سوال بپرسید دیگه براتون میگم. که آقای دکتر مندلی بهتر هست یا اندنوت؟ من خودم از اندنوت استفاده میکنم، من از اندنوت استفاده میکنم و بهترم هست شما این کار میکنیم، چون با اون مثلا مندلی من کار نکردم و اینجا خواستار رفرنس و اسپالنس بیاریم بکلن اندنوت رو میخوایم از چند تا سایت برای تو مثال بزنیم که چطور از سایت های در واقع دیتابیس های مختلف ما مقاله بگیریم. پس اسپلر رو من براتون گفت چطور از اسپلر ما به محیط اینا مقاله اضافه بکنیم. این مرحله اول کار. مرحله دوم یکی از سایت هایی که ما معمولا از توش مقاله میگیریم سایت پابمد هست، بسیار سایت پرکاربردی هست. از سایت پابمد مقاله رو وارد اینا بکنیم و اینجا فایل رو باز کرد، ما هم اون دوباره وقت میکنیم این مقامه سامده این هست داره اون بیاره مقامه تو پیدا کرد 409,000 مقامه پیدا کرد که مثلا مثلا دو تراخ داره، دو تراخ داره که ما تفور تمام رفرنس ها شده من یزاره به شما محسوس کنم، مثلا من میگم مقامه که برای من پیدا کن که توش توش فایتر و ابسترکتش یعنی تیفای
اگر ما خواستیم یه دونش رو انتخاب کنیم، مثلا همین اولی رو فقط من میخوام وارد در این مطلب بکنم، این رو تیک میزنم، یعنی باز مراقب پشتش رو تیک میزنم، سنس رو میزنم، یعنی باز این رو سنس رو بزنم، بعد از بپرسه سنس رو چی؟ کدوم یکی از این رو میخوام، میگم سنس رو سایتیشن منیجر، سایتیشن منیجر این مدیریت رفرنس، این رو که میزنم، میگم سلکشن شما یه دونه است، من فایلی ایجاد بکنم، سوال میپرسه، من میگم بله ایجاد کن. این باز دوباره به سمت چپ دسکتاپ ما نگاه کنید، دوباره دانلود شد. اینجا که دانلود شد دوباره روش دابل کلیک میکنم، دوباره دابل کلیک روش میکنم، خود به خود وارد نرم افزار هندسه من شد. درست شد؟ و اینجا من میتونم با زدن این فلش، با زدن این فلش مثلا جمله بعدی در مورد اوبیسیتی مثلا حالا فلان یه جمله میخوام اینجا دیگه واردش بکنم. باز دوباره میام انتخابش میکنم و اینتر میزنم با اون فلش برمزن و اینجا مثلا سیستم ها رو برای من وارد میکنه. با صدا بگه خانم زکایی، با صدا بگه من چون حرفم که تمام میشه یه هم صدا بگه بسید که من تمام میکنم. خیلی بد، باری خیلی عصبانی شدی، خیلی صدا بده. خب اصلا من مقصر نیستم، از این دفعه دیگه یقه سروشو بگیری. من مقصر نیستم. خب اولانی تفیه داره مقاله رو از سابمت خب این اضافه بد داری؟ خیلی تو وقتی توضیح میدید صداتون خیلی ضعیف میشه. الان مثلا صداتون خیلی ضعیفه، ما نداریم صدا. الان صدا خوب نیست؟ الان خیلی خوبه، ولی وقتی میگم توضیح میدید وارد مثلا سایت و آموزش ضعیف میشه. نمیدونم حالا آقا من مثلا میدونم چه کار کنم. نه اصلا چسبوندم به دهنم، تموم شد. خوبه؟ اینجا خوبه؟ آره فکر میکنم با کلا با یک دستکار های تایپ و اینا اصلا یه دسته دیگه، کلا یه دسته من الان سر شده کاملا. گوشی از موقعی که شروع کردم من گوشی جلو برنم. الان خیلی خوبه. الان من یه مقاله رو عزیزان، یه مقاله رو از پاب مد وارد این نوت کردم. خب الان میخوام همه رو این کار بکنم، میخوام همه این لیستی هست مواردی که پیدا شده تو سرچونم، میخوام همه این لیستی هست مواردی رو وارد اینو بکنم. خب اینجا باید یه اونجا گزینه یه سلکت آل رو بزنم. گزینه سلکت آل رو باید پیدا کنیم. دکتر صداتون بد شد دوباره، صدا قطع بود. ما دوباره صدا بد شد. لطفا نمیدونم چرا اینجوری میشه واقعا. کنید من اسم میکنم چون صدا میکروفونتون رو گوشی تا آخر زیاده، مثلا انقدر بالا میره که خودش نویز پیدا میکنه. یعنی یه مقدار کمش کنم؟ آره یه مقدار لطفا کمش کنید، مثلا یه کوچولو ماکسیمم بذارین. یه لحظه بذارین. الان چطوره؟ الان شما صحبت کنید یه ذره. خیلی خب، من الان مثلا دارم میخوام. الان صدا بهتر شد سروش؟ الان خوبه. دوستان لطفا نظر بدید الان صدای دکتر چطوره. دوستان یه فیدبک به ما بدید. من همه این موالاتی که هست موالا رو همه رو با هم وارد خب حال ببینید یه بار دیگه من تکرار کنم، یه بار دیگه من بیام اینجا باید بخواستم تکرار کنم، بخواستم تمام این سی هست موالا رو وارد بکنم. میام تو بخواست سنتو یه شنگر موسمان دنبال کنید، شنگر موسمان دنبال کنید. من میام تو بخواست سنتو سایتیشن منیجر و
پروژکشن منیجر که میزنم اینجا هم سوال میپرسه، میگه سلکشن شما مقالات مربوط به همین پیجه، یعنی همین پیج چند تا مثلا این 10 تا مقاله اولو میگی؟ ما میگیم نه، مثلا همه یه ریزالت ها رو ما میخواییم، همه یه ریزالت ها رو میخواییم. بعد کریت فایل رو میزنیم، کریت فایلی که بزنید سمت چپ دستان من نگاه کنید، دستان رو پایین سمت چپ داره دانلودش میکنه. اوکی اینجا دانلود شد. حالا من دابل کلیک میکنم رو همینی که دانلود شده، رو همینی که دانلود شده من دابل کلیک میکنم. ببینید این 38 مقاله رو من آورد، 38 مقاله رو فایل هندوت من وارد کرد. نقطه کجاست؟ نقطه کجاست؟ نقطه اینجاست در واقع وقتی که داریم این کار رو انجام میدیم حتما باید فایل هندوت شما باز بشه. وقتی میخوای اوپنش بکنید باید حتما فایل هندوت شما باز بشه. وگر نه، یعنی اگر فایل هندوت شما باز نباشه، آخرین فایل اینوتی رو که باز کردیم به خود سیستم بالا میاره، به این رفرنس ها رو میبره و اون رو داخل میکنه. پس شما سعی کنید قبل از اینکه از سایتی مقاله اضافه بکنید، اول اون فایل اینوتتون رو یا بسازید یا اگر از فرد ساختید باگش کنید، بعد دلیل کنید. خب اینم از سایت پابمت. اگر متوجه شدید یه مثال بسید. یعنی دو نفر متوجه شدن از مجموعه؟ این تعداد راضی کننده نیست. چرا بقیه متوجه نشدن؟ بقیه خوابیدن؟ خب اونایی که خوابن لطفا اونایی که خوابن این مسئله بفرستن. خانم آرزو عبدالی صدا بعد بود، متوجه نشدی؟ آره من الان یه مقاله رو برای شما میگم، الان یه مقاله رو دوباره تکرار میکنم. خیلی. چون صدا بعد بود متوجه نشدی، چون من بعد گفتم متوجه نشدی. کدومش آقای یوسف راست بود؟ من برای یه مقاله وارد کردن یه مقاله رو بگم. یه مقاله رو حتما یاد گرفتیم چطور همه یه مقاله رو سرچ شده رو وارد کنیم. حالا میخوام یه دونه رو وارد کنم. صفحه شما فقط پشت اون یه دونه رو، مثلا سومین مقاله رو من انتخاب میکنم. خوبه؟ سومین مقاله رو من انتخاب میکنم، اینو میخوام وارد اندوت بکنم. بعد از اینکه تیک پشت اون رو زدم، یه تیکی داره ببینید، این تیک رو فعال میکنم، این تیک رو فعال میکنم، بعد سنت رو میزنم، بعد میرم سایتشن منیجر، میگه آقا همین یه سلکشن رو میخوای؟ میگم بعد همین یه سلکشن. کریت فایل که بزنم سمت چپ، میبینید این سمت چپ پایین دانلود شد. الان دوباره من دوست دابل کلیک میکنم، میبینید دوست دابل کلیک میکنم، میبینید چون از قبل وارد شده، اینجا از قبل وارد شده بودش دیگه، مقاله چیزه بوده با این مدلی تشت سه نشان اینا هست مدلی اینجا میاد. خیلی خوب، این هم از پابمت. ما پابمت رو هم گفتیم عزیزم، پابمت رو هم گفتیم. یکی دیگه از سایت های کاربردی که ما از پشت بخواهیم مقاله بیاریم بیرون، سایت اسکوپوس هم اسکوپوس این هم بگم بعد از اسکوپوس هم در واقع سایت رو میگم و این موقعی میزنیم دیگه، موقعی میزنیم بذاریم مقدر از سیمت عزیزم، مقدر از سیمت عزیزم، مقدر از سیمت عزیزم،
برای اینکه باز نکنید سایت وارد بشید باید حتما اول با اکانت با در واقع آی‌تی دانشگاه وارد بشید، یعنی میایید این جلسه که دو دانشگاه هست، یعنی باید حتما شما رو به عنوان یک پژوهشگر دانشگاهی بشناسه وگرنه از سقوط براتون بالا نمیاد. اگرم بیاد این صفحه من باز نمیشه، یعنی شما تو سرچ نمیتونید بکنید. حتما اول آی‌تیتون رو وارد بشید، یعنی این نرم‌افزار مثلا ما دانشگاه شیراز هست، این نسخه برنامه رو حتما باز میکنه و در واقع با آی‌تی دانشگاه من وارد میشم. من رو به عنوان از این مرکز من شناسایی میکنه، بعد اجازه دسترسی به من میده. اگر دیدید وقتی تو استخوصا نتونستید وارد بشید، به علت اینکه در واقع شما با آی‌تی شخصی وارد شدید، مثلا ما به آی‌تی دانشگاه وارد شدید. خب اینجا محیط سرچ استخوصا متفاوت هست. شما میتونید داکیمنت ها رو سرچ بکنید، میتونید نویسندگان رو سرچ بکنید یا اپلیکیشن ها رو سرچ بکنید. مثلا تو داکیمنت ها من که اینجا رو سرچ بکنید، مثلا من میتونم یه مقاله ای رو سرچ بکنم که تو ببینید آرتیکل تایتل ابسترکت و کیبوردش مثلا اومده باشه و حالا اندش بکنیم با ملاتونین مدوره البته فکر کنم اینجوری نیاره. حالا باید سرچ بار اضافه کنم، اینجا داریم گفتیم اویستیکی داریم، ملاتونین داریم، بی ام ایم داریم که سرچمون نکنیم. اینجا هفتاد یک مقاله پیدا کنیم، اینجا هفتاد یک مقاله پیدا کنیم. حالا ما سوالی به سراغ شده، اگر خواست کنید یه سراغ شده باید این نقطه کنیم که پشت همه این فقط کلیک بکنیم، اگر خواست کنیم همه رو وارد بکنیم این آلو بزنیم، این آلو که بزنیم همه رو برای ما وارد میکنه. خب الان مرحله بعدی، یعنی مرحله اول سلس، مرحله دوم اکسپورت رو میزنیم. اکسپورت که میزنیم یه کادری باز میشه، یه همچی کادری باز میشه، میگه خب این سایتشن اینا رو وارد کنیم، کجا میخوای ببری؟ میبینین اینجا سمت این نشانگر مطمئن رو ببینین، اینجا گفته میخوای برای نرم افزار مندلی میخوای، برای فلان میخوای، برای اینوت یا رفرنس منیجر میخوای، ما اینجا میخوایم. اینو کلیک میکنیم، اینو که کلیک بکنیم اکسپورت رو که بزنیم همون کار قبلی اتفاق میفته، دوباره سمت چپ لپتاپ من این پایین دانلود کرد، کافیه روش دابل کلیک بکنم. دابل کلیک که بکنم همه اون مقالات اینجا 71 مقاله اینجا وارد میشه. خب حالا دقت بکنید لطفا تو همین فضای اندنوت دقت بفرمایید، این سمت چپ نرم افزار رو نگاه کنید، این کادر مستطیلی شکل اینجایی که نشانگر موس من هست، اینجا تمام رفرنس های من 130 تاست. خب تمام رفرنس های من 130 تاست، رفرنس هایی که تو فایل وردم استفاده کردم 3 تاست، همین هایی هستن که یکیش از بازار دستی وارد کردیم، بقیه رو وارد کردیم، و رفرنس هایی که همین الان من ایمپورت کردم 71 بود، یعنی از اسکوپوس ایمپورت کردم 71 بود، و این در واقع میخواست فقط به این فضا هم آشنا بشیم. خیلی پس تا الان ما 130 تا مقاله تونستیم از سایت‌های مختلف وارد این لایبرری خودمون بکنیم. یکی دیگه تا اینجا سوال اگر نیست منفی بفرستین لطفا. باری که الان میشه بزن همه منفی ها رو بفرستن اول، بعد میام پیام شما رو میخونم. چی؟ مهران حبیب پارسا میشه باز یه مقاله
بگید چطور مقاله توی این سامانه آوردید. بیام از اول دوباره آقای عدی پارسا مقاله اون میگم این مربوط میشه به فکر. این شما نمیدونید من مقاله رو چطور آوردم. این مربوط میشه کارگاه سوش سرات بخاری کنید. این کارگاه سوش مقدمه علم نوت هست. اگر شما سوش رو بلد نباشید تو سایت ها و پایگاه های مخالف بلد نباشید دستگی رو کنید اینجا رو مشکل برمی کنید. بنابراین توصیه کارگاه که نسبت سرچ کار من متوجه نمیشن حتما کارگاه سرچ رو جستجو رو شرکت کنن. این کارگاهی حالا برگزار شد تمخصوص های دکتر بریدی فکر کنم کارگاه رو برگزار کردن. اگر شد حالا باز تکرار میشه دیگه این کارگاه مرتب تکرار میشه تو ماهای مختلف دانشگاه مختلف کارگاه جستجو هست شرکت کنید که ارسو دیتابیس های مختلف رو این مقالات رو پیدا بکنید. اون بذارید من سوالات شما رو بخونم. میره در این نوت برای برگزاری پی دی اف در مقاله برگزاری پی دی اف اونم میگم براتون آقای حسینی اونم برات آقای محمد حسین امینی اینو براتون میگم من چجوری پی دی اف رو برگزاری کنید. چشم فایل های سیستم داریم چطور وارد کنیم اونم میگم که یه فایل چطور ما چیز کنیم. اگه این نوت هست و دوباره نصب بشه لایبرری های قبلی پاک میشه؟ خیر، لایبرری های قبلی پاک نمیشه. مثلا همین ورد دیگه، مثلا شما ورد رو حذف کنید دوباره نصبش بکنید آیا فایل های ورد شما هست میشه؟ خیر، فایل های وردتون هست منتها وقتی اون فاصله ای که نصب نیست رو لپتاپتون نمیتونید بازش کنید. باید حتما اول عناصر رو نصب کنید بعد این عناصرتون رو فایل های شما شناسایی کنه و باز کنه. خواهش میکنم عبیبی پارسا، حالا میشه یک مقاله پی دی اف باز کنید و بعد یک رفرنس از اون رو وارد ورد بکنید. خانم مهسا مهتابی یه خواسته جالبی داشتن، میگه آقا ما مقاله رو خوندیم دوپلیکیت هم میگم، دوپلیکیت هم 062 میگم. میگه که ما مثلا یه مقاله یه فایل پی دی اف رو باز کردیم یه جمله رو پی دی اف دیدیم بذاریم کار انجام بدم. همینجوری خوبیم. از کی بود این سوال پرسید؟ خانم مهسا مهتابی. من یک دیگه کار میکنم ببینم کجا هست. یک دیگه مثلا میکنی چی؟ همین مقاله ملاخانی هستی موضوع کارمون هم هست. خب ما از اینجا یه مقاله یه جمله خوندیم مثلا در این جمله شماره یک رو خب ویستی که the major public health problem that has worked the world especially during the last decade. خوبه این جمله رو میخوام از این مقاله برداریم و ریفر کنیم نه به این مقاله به رفرنسی که چه رو گفته. یعنی بذار یه فایلی یه نظاری من سوال کامپیوتر پایینه یه زنه پی دی اف سرهایی بشه. خب باید مرتبیشن میگه که ما یه جمعه ایسی مقاله بکنیم ولی نمیخوایم به این همین مقاله ریفر بدیم، میخوایم بریم به اون مقاله ریفر بدیم که این ازش اومده. این کار کار اخلاقی نیست. قاعدش اینه که شما برید اون مقاله ای که این جمعه رو گفته پیدا کنید بعد بهش ریفر بدید. حالا برسر که مثلا شما این کار انجام دادید مثلا رفرنس شماره یک این مقاله رو میخوایید پیدا بکنید، درسته؟ من میام چه کار میکنم برای این کار؟ رفرنس ها رو میام رفرنس شماره یک این هست دیگه مثلا یه رفرنس که prevalence of obesity among adults and youth United States رو بزنید رو کنیده. خب؟ این رو من کپیش میکنم خوبه؟ این اکتراز کپی بعد میام اینجا تو مرورگرم میرم تو همون سایت اسکالری که بهتون گفتم گوگل اسکالر اینو تون هست بخونم میرم تو سایت اسکالر و اینو پیستش میکنم کنترل وی و اینو پیستش میکنم مقاله رو میاره. میبینید پریبال سویسیتی میاره. حالا این گزینه انوت هم که از قبل سوال کردیم نشانگر میتونم دنبال کنیم اینو از قبل هم سوال کردیم اینو میدانم میزنم رو النوت. این پاچی سو النوت
سمت چپ داندادش کرد. دابل کلیک رو داندوده میکنم. اون مقاله ای که میخواستیم اینجا اضافه شد. به این مطابقی که تیمان گذار. این مطابقی مطابقی شدیم؟ بسیار هم. حالا دیگه این مقاله رو خواستیم دفعه کنیم. کافی روش کلیک کنید و فلش قرمزه رو بزنید. خواهش میکنم. چطور از یکی دی اف مثلا یه رفرنس از یکی دی اف رو شما بیاید پیدا بکنید. اینایی که الان سوال دارید میپرسید همشون مربوط میشه به کاربل سرچ. اینا اگه کاربل سرچ رو بگذرونید دیگه این سوالا براتون پیش نمیاد. خب ما برمیگردیم سایت چی رو گفتیم؟ سایت اسکوپوس هم که بهتون گفتیم. اگر یه دونه بود یه دونه کلیک میکنیم، اگر همشون رو خواستیم همه رو کلیک میکنیم از اسکوپوس. یه دونه دیگر هم میگم خیلی زیادن. اون پایگاه‌های جستجو خیلی زیاده. پایگاه پروکوست داریم، پایگاه ارزم به خدمت شما که با باب ساینس داریم، اشپرینگر داریم، ویلی داریم، اووید داریم، اپسکو داریم، گوگل اسکالر، اینا که گفتیم. چی؟ کارگاه سرچ رو میذارید لطفاً. اینو سروش باید بذاره. اینو سروش باید هماهنگ کنه کارگاه سرچ رو. من حتی ندارم، اگر نیاز من بگم من میگم، اگر نه که اساتید هستن از من خیلی قوی‌تر و بهتر و مسلط‌تر اونا میگن. به باب ساینس رو بگم، فرقی نمی‌کنه براتون. به باب ساینس میگم اگر رفرنس ها در فایل های مختلفی ذخیره شده باشه برای باید همه باز بشن. اگر رفرنس ها در فایل های مختلفی ذخیره شده باشن، همین هایی که دانلود میکنیم منظورتونه خانم موسوی، همین هایی که دانلود میکنیم یا از قبل مثلا رفرنس هایی که دارید بله، کنفرم ریاضی دنبال سرتیفیکیته. ببین اصلا چیزی از این کلاس آقایی هستون میشه سرتیفیکیت چه همیتی داره؟ بازم باید چیزی یاد بگیره. اونم به تو میدم تو کنم. دوباره دانلودش میکنه سمت چپ پایین دانلود کرد. من اون فایلی که دانلود شده دوباره کلیک میکنم و اینجا اضافه میشه. این هم از دوباره که من ساده است دیگه. همین سایت ها رو که برید شما راحت میکنید اون مقالات مورد نظر خودتون رو اول سرچ بکنید، دو با من سلکت بکنید، سه با من اون فایل ایجاد شده رو دانلود کنید، اوپنش کنید با دابل کلیک و بعد به تو اندوت شما اضافه میشه و همین سازی. تا اینجا یک کار، اگر سوالی دارید بفرمایید، اگر سوالی ندارید یه نفس بگیریم در حد 5 دقیقه و برگردیم. موافقید همتون؟ مصحب بفرستید اگر موافقید. بله. سریع برکرده. خب الان ساعت 11 و 8 دقیقه هست. ما را از ساعت
11 و 13 دقیقه اینجا ای. یعنی در واقع اون رفرنس ها رو بیارید به تو فایل هنوتتون سوار کنید و از این طریق در واقع یه فایل واحد بسازید که یه دونه هنوت و یه دونه ورد بازش. خواهی میکنم میشه بگید که چجوری من اون فایل های قدیمی رو وارد فایل جدیدم بکنم؟ اونم براتون میگم چش. بله لطف میکنی یه دنیا تشکر. خواهش میکنم آقای دهزاد هم مثل که این واتساپ رو گروه رو ساختن. اگر سوالی بود میتونی تو گروه واتساپ هم بپرسید. خواهش میکنم رفرنس گروهی. بله رفرنس گروهی هم براتون میگم چجوریه. نه میگم رفرنس گروهی هم میگم. یه سوالی هم خانم مهتابی پرسیدن، برای نوشتن فصل های مختلف پایان نامه باید از یک فایل نوت استفاده کنیم یا از فایل های جدا هم میشه؟ هیچ فرقی نمیکنه. شما پایان نامه تونه که باز میکنید مثلا فصل اولو از یه مثلا نوتی که قبل از ساختی باید استفاده میکنید، فصل دوم یه نوت جدید میسازید. فقط مهم اینه که اون زمانی که دارید رفرنس وارد میکنید کدوم نوت بازه، کدوم نوت بازه. و در نهایت هم یه تکنیک خیلی خوب یادم بندازید، اینو براتون بگم، اینه که چجوری از روی فایل ورد ما نوت بسازیم. اینو یادتون باشه من براتون بگم. این تا نکته خیلی خوبیه به دردتون میخوره. اینو آخر کلاس یادم بندازید که ما چجوری فایل وردی داریم، رفرنس ها داخل ورد هست، اینو میخوایم یه فایل نوت ازش بسازیم. این نکته خوبیه. من هم آب نخوردم، برم یه لیوان آب بخورم و برگردم. ببخشید. دوستان خسته نباشید، لینک گروه واتساپ ایجاد شده، هم تو قسمت نوت بالای کلاس میتونید ببینیدش، هم توی چت باکس فرستادم، روی لینک کلیک کنید وارد گروه میشید. گواهی شرکت در کارگاه هم به آدرس ایمیلتون ارسال میشه طبق اون لیست گوگل فرمی که پر کردید و ثبت نام کردید برای کارگاه. در مورد فیلم کارگاه هم چند نفر پرسیده بودن، برای فیلم کارگاه هم احتمالاً آپلودش میکنیم و لینکش رو به ایمیلتون یا حالا شماره تماسی که گذاشتید اگه توی گروه بیاد که بهتر هست، لینکش رو اونجا براتون میذارم که بتونید فایل ان شاءالله دانلود کنید. خب سلام و مجدد، صدای من داری عزیزم؟
صدای منو داریم بسیار خوب. ما قسمت اول کارگاه رو خالی کردیم. در واقع اکسپورت کردن منابع از جای مختلف. صفحه منو شیر کردیم. چون که در پایی موضوع داره ما از آقای درستخواهی چکنم نباسی که در پایی ما باشه چون من دیگه سماشه پیدا و هم کنم از آن سواله هست یک سواله هایی که سی پرسید مخش من در صدای خود رو گروه کنید و به من اطلاع بدید که این سوال پاسخ بدم سوال وگر اگر ایمیل در استودم یا در وقت موضوعات بیاشوات کلاس بود رو نیازیم خب ما تا اینجا اومدیم که رفرنس در واقع دیتابیس های مختلف وارد اندو کرد. حالا مسئله ای که ایجاد میشه دقت کنید اینجا باز دوباره من برگشتم به همون فایل خودمون و اینجا 132 تا رفرنسی که بود رو اینجا داریم میبینید. درسته؟ اول از همه من میخوام مثلا این رفرنس هایی که اینجا دارم رو سورس بکنم بر اساس مثلا نام لینکسازی رو سورس بکنم. خاطر من تو هر این گزینه یعنی بینید اینجا خوتر داره، یز داره، تایتل داره، ریتینگ داره، جنرال داره اینا. تو هر تو گزینه که من کلیک بکنم برای همون اساس سورس میشه. از هم رفرنس های من در اساس نام نویسنده سورس شد. میبینی؟ حالا از پایین به بالا سورس شده یه بار دیگه که بزنم از بالا به پایین سورس میشه. حالا میخوام در اساس سال اینا رو سورس بکنم. کافیه خب یک کلیک بکنم. میبینید؟ از سال 1996 سورس میشه تا پایین. اینایی هم که میبینید بالا تا افتاده به علت اینکه سالشون مشخصه. اون تایتلشون به همین شکل هر کدوم اشتراک کلیک بکنم برای اون اساس سورس میشه. یه دفعه ادامه نداریم؟ به پس اونگه ساعت چی رو میگم؟ سبانه؟ سبانه کنیم؟ سبانه کنیم از دلیل علاقه که این مصبت رو توسه؟ همه دارم که تو دارم؟ خیلی خوب کافی، کافی، مرسی ما پسورد کردن رو یاد میرسیم حالا میخوایم بین این هر مقاله این سر و سی و سر مقاله که ما اینجا بینیم یه دور رو پیدا کنیم خیلی سختیه دیگه به مطمئنه گشتن بین این ها کنه سختیه میتونیم از این بالا این گزینه کویک سرچ رو میبینیم این بالا یه گزینه کویک سرچ داره که شما میتونیم از این مقاله مرتبط رو پیدا بکنیم مثلا ما همین مقاله فروش رو که راستی بارا کردیم فروش این مقاله رو پیدا بکنم این مثال فروش فایل دیگه‌مون یه فایل رو اینجا بیاریم اضافه کنیم هیچ مشکل نداره شما کافیه اون مثلا فایل اندنوتی که داریم رو باز کنید مثلا همون فایل اندنوتی که من باز کردم رو این مقاله رو میخوام کپی کنم در یه فایل اندنوت دیگه اینو پیستش کنم این انتخابش میکنم روش کلیک باز میکنم کپی میبینید هم کاس داره هم کپی اینو کپیش میکنم فایلم کلا میبندم که الان این کار انجام نمیدم. فایل هم کلا میبندم میرم اون فایلی که مد نظرم هست رو باز میکنم تا اونجا که بکنم پیستش میکنم رفرنس ما به سادگی از اون فایل به فایل دیگه منتقل میشه هیچ مشکلی هم نداره اینم پاسخ اون سوالی که فرموده بودیم اما دوپلیکیت ها که شما نگاه سوال کردیم که ما چجوری دوپلیکیت ها رو حذف بکنیم دوپلیکیت یعنی چی دوپلیکیت یعنی اینکه ما مثلا اومدیم تو گوگل اسکالر سرچ کردیم یه تعداد مقاله وارد کردیم
بعد با همون کلید واژه ها اومدیم تو سابمت سرچ کردیم، یه تعدادی هم اونجا در واقع پیدا کردیم، اونا رو وارد کردیم. بعد تو اسکالای ما تو اسکوپلیس این کار کردیم، بعد تو وباسایس این کار کردیم، سنس دایرکت این کار کردیم، بعد سایت های مختلف رو جستجو کردیم و همه اینها رو آوردیم توی فایل متداخل وارد کردیم. طبیعتاً با این کلید واژه ها تو سایت دیتابیس های مختلف مقالات مشابه پیدا میشه، یعنی یه مقاله مشابه هم تو اسکالا پیدا میشه، هم تو پابمت پیدا میشه، هم تو اسکوپوس پیدا میشه، این هست که همه چون پیدا میشه و ما هر بار داریم این مقاله رو صورت میکنیم و تکراری میشه این رفرنس دیگه تو این اندوتونا تکراری میشه. ما حالا میخواییم این رفرنس های تکراری رو پیدا و نصفشون بکنیم و اینجا برای این کار میم چه کار میکنیم؟ میام تو قسمت این تبایی بالا رو میبینید، ببینید اینجا هلپ داره، ویندوز داره، تولز داره، بلان داره، اینها سیده شید مناطب داره پیام برمان میاد. اینو من سایلنتش کنم. خیلی میام تو قسمت در واقع فایل، بذارید من فایل دوپلیکای تو رفرنس ها، تو قسمت رفرنس ها اینجا قسمتی داره میبینید، من اومدم تو تب رفرنس، میام پایین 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 اینجا find duplicates اینو میزنم، اینو من میزنم find duplicates، یه کادری باز میشه. خب یه کادری باز میشه، این کادر رو من کنسل میکنم، نگاه کنید من میزنم کنسل. میبینید اینایی که آبی شدن رو، اینایی که آبی شدن رفرنس های تکراری شما، اینا رفرنس های مثلا یه دونه شو بگاه میکنیم، مثلا اینجا میبینید این رفرنس مثلا لویتن سال 2006 دو بار اومده، دو بار تو سر شما اومده، یه بار حالا ممکن از تو پابمد، یه بار از تو فلان. خب برای اینکه این رفرنس های آبی رنگ رو از بین ببریم کافیه بیایم وسط سطح، بیایم وسط سطح یه کلیک راست بکنیم، کلیک راست بکنیم و از کلیک راست من گزینه کات رو انتخاب کنیم، کات، و این گزینه ها کات شدن. کجا رفتن؟ این ها میبینین؟ رفتن تو فایل سمت چپ رو نگاه کنید، سمت چپ اونجایی که نشانگر موسمن هست، رفتن تو ترش، رفتن تو سطح اشغال. اینجا هم که میبینین 32 تا رفرنس دوپلیکیت بین اینا پیدا کرد که این 32 تا رو بر شما جدا کرد، این از دوپلیکیت پیدا کردن. و عارضم به خدمت شما که میخوایم حالا گروه درست کنیم. یک پرسیدین گفتین که چجوری ما گروه درست بکنیم. این گروه درست کردن برای سادگی کار خودمونه دیگه، میخوایم این مثلا 99 تا رفرنسی که اینجا داریم رو دستبندیش کنیم، دستبندی کنیم برای اینکه راحت تر بتونیم پیداشون بکنیم. اینجا یه قسمتی داره سمت کادر سمت چپ، کادر سمت چپ دسکتاپ من، ببینید یه قسمتی داره به اسم مای گروپس، به اسم مای گروپس، که اینجا هیچ گروهی ما نداریم، ما حالا هیچ گروهی نساختیم، درسته؟ و میایم بالا تو قسمت تبای مختلف فایل، ادیت، رفرنس، گروپس، اینجا تو قسمت گروپس کلیک میکنیم، تو قسمت گروپس کلیک میکنیم و اینجا میتونیم کرییت گروپ بزنیم، یعنی یه گروه رو ایجاد بکنیم. اولین گروه که ایجاد میکنیم اینجا تو قسمت مای گروپ اضافه میشه. اسم این گروه رو مثلا میذاریم سال 2010، خوبه؟ یعنی مقالاتی که تا سال 2010 چاپ شدن. و دوباره میام مثلا یک گروه دیگه میزنیم، می‌نویسیم مقالاتی که تا از 2010 تا 2020 چاپ شدن، یعنی 2020 مثلا. خب دو گروه ایجاد میکنیم. حالا میخوایم این دوتا گروه رو پر بکنیم، میام چه کار میکنیم؟ میام تو همه ی رفرنس ها رو میاریم، آل رفرنس رو میزنیم اینجا، آل رفرنس رو میزنیم، بر اساس سال اینها رو سورت میکنیم. خب بر اساس سال اینها رو سورت میکنیم، این مقالات رو از اینجا تا سال 2011، یعنی اینجا انتخاب میکنیم. انتخابش چجوری بود؟ من اولین رو انتخاب کردم، دکمه شیفت رو گرفتم، اومدم رو آخرینش هم کلیک کردم. وقتی شیفت رو میگیرید از اولین تا آخرین رو برای شما انتخاب میکنه. حالا که من این رو انتخاب کردم روش کلیک راست میکنم،
و گزینه کپی رو انتخاب میکنم. درسته؟ گزینه کپی رو انتخاب میکنم. بعد میام تو قسمت اون فولدرم که 2010 بود، حالا من 2011 زدم. مورد نداره دیگه. اینجا باز دوباره کلیک راست میکنم و پیست رو میزنم. اون مقالات میاد، مقالات که تا 2011 بود اینجا اضافه میشه. من برای اینکه این 2010 رو بکنم 2011، چون 2011 رو هم آوردم، کلیک راست رو اسم گروه میکنم و میتونم رینیمش کنم. میتونم رینیمش بکنم. اینجا رینیم گروه به جای 2010 می‌نویسم 2011. درست شد؟ و همینطور خواستم بقیه اینا رو هم بیارم. باز دوباره مثلا سورتش میکنم از 2020 اولیه که انتخاب میکنم، میام اینجا دکمه شیفت رو میگیرم تا 2012 همه رو انتخاب میکنم، کلیک راست میکنم، کپی، میام تو فایل دوم و اینجا همه رو پیست میکنم. درست شد؟ فقط دقت بکنید عزیزان، دقت بکنید اونجایی که من دارم اینا رو کپی میکنم و پیست میکنم، مرتب داره تعداد رفرنس ها میره بالا. 99 تا بود شد 198 تا. یعنی در واقع ما باز دوباره داریم دوپلیکیت میسازیم ازش. اگر نخواستید این اتفاق بیفته، به جای کپی کردن باید کات کنید، کات کنید و بیارید اینجا پیست بکنید اگر نمیخواید تعداد رفرنس های شما دوپلیکیت بشه. پس این هم از ساختن گروه. یه وقت از شما مثلا میخواییم بر اساس اون در واقع دیتابیس هایی که سرچ کردید دسته‌بندی بکنید. مثلا میایید 4 تا گروه میسازید، یه گروه اسمش رو میذارید پاب مد، یه گروه اسمش رو میذارید ساینس دایرکت، یه گروه اسمش رو میذارید اسکالر، یه گروه اسمش رو میذارید اسکوپوس. اینا یعنی در واقع مقالاتی که از اون مجلات پیدا شدن رو شما فقط میارید اینجا اضافه میکنید. یا اصلا موضوعات مختلف میارید، مثلا بر اساس موضوعات مختلف مقالاتی که مربوط به چاقی هستن رو تو یه گروه میذارید، مقالاتی که مربوط به مثلا بیماری قلبی هستن یه گروه میذارید، مقالات که مربوط به بیماری کلیوی هستن یه گروه میذارید. این گروه بندی به این کارتون میاد دیگه، حالا دستبندی هست اضافه میکنید. خب تا اینجا اگر سوالی دارید بفرمایید، اگر ندارید که سریع بریم سراغ نکته های پایانی. هم خیلی سریع تا اینجا سوال جدید نپرسید، تا اینجا اگر مشکلی هست بفرمایید. 062 ممنون که خیلی سریع جواب بیدید. خانم نصیری ممنون، خانم محبتی، بارکالله. خیلی خوب، متشکر. تا اینجا پس سوالی نیست. نقطه بعدی، نقطه بعدی در مورد این که در واقع ما آها اینجا نقطه اینجاست، میره سراغ فایل بورد. پس اینجا دیگه تو این نوت تقریبا همه چیزش رو گفتیم. تو در واقع نرم افزار این نوت دیگه یه نقطه هایی مونده که اونش رو میذاریم حالا تو فایل بورد توضیح میدیم. اما اون عزیزانی که مقاله چاپ کردن میدونن زمانی که شما مقاله برای مجله میفرستین و در واقع مجله مقاله شما رو ریجکت میکنه، نمیپذیره، بعد شما مجبوری برای مجله دیگه بفرستین. اتفاقی که پیش میاد این که فرمت رفرنس نویسی مجلات با هم دیگه فرق میکنه. یعنی شما هر کاری کردین تا حالا، مثلا مقالتون رو برای مجله فلان آماده کردین در اساس اون استایلی که اون مجله بره، بعد مجله که مقاله شما ریجکت میکنه، بعد استایل جدید بر اساس مجله جدید انتخاب بکنید و این یه مقدار کار شما رو پیچیده میکنه. بنابراین بعد استایل های مختلف رو بدونید و بدونید که چجوری میشه استایل ها رو در فایل وردتون تغییر بدید. استایل ها یعنی چی؟ مثلا الان شما فایل ورد رو دارید میبینید دیگه، الان استایل رفرنس دهی تو این فایل ورد چیه؟ عدده. یعنی شما در واقع بعد از هر جمله یه عددی میاد و وقتی بخواید بدونید که اون عدد چیه، بعد انتهای فایل رو نگاه بکنید این قسمت رفرنس ها که مقاله رو ببینید. یه وقت نه، مثلا مجله از شما میخواد به جای عدد اسم نویسنده رو بیارید، نمیخوام عدد بیاری، اسم نویسنده رو جلوی همون جمله بنویس، اسم نویسنده و سال چاپ مقاله. این اصطلاحات مختلف رو ما از کجا بفهمیم؟
این استایل ها رو باید بیایید تو همون قسمتی که گفتم رو فایل وردتون سوار میشه، اون ان نود تب رو نگاه بکنید، تب هوم، تب اینسرت، ببینید تب دیزاین و آخرش که میرسیم میشه تب ان نود. خب تو تب ان نود شما میتونید اینجا در واقع استایل های مختلف رو ببینید. مثلا اینجا استایل ونکوور هست، استایل ونکوور همینه که عدد وارد میکنه. یه وقت نه شما میخواید مثلا استایل ونکوور نباشه، APA باشه. خوبه؟ من APA که انتخاب میکنم، میبینید الان تغییر کرد فایل ورد من، فایل ورد من به این شکل تغییر کرد. بعد از هر جمله ای اسم نویسنده و سال چاپ اومد، این میشه مثلا یه مدل دیگه رفرنس دهی. خب میشه یه مدل دیگه رفرنس دهی و حالا دیگه مدل های مختلف هست. اما نگاه کنید نکته اینجاست، اینجا همه استایل ها رو نیورده، اینجا همه استایل ها رو نیورده، کلا 7-8 استایل اینجا میبینید. اینا هم تازه استایل هایی که من استفاده کردم قبلا. یه وقت مثلا شما فایلتون رو باز میکنید میبینید که مثلا یکی دو تا بیشتر استایل توش نیست. اینا رو چیکار باید بکنیم که همه استایل ها رو بیاره؟ باید از تو فایل اندوتمون این استایل رو پیدا کنیم، این استایل رو پیدا کنیم، خود به خود اون بر اضافه میشه. مثلا ما اینجا توی گزینه میبینید اینجا صفحه در واقع نشانگر موس من رو دنبال کنید، من از این گوشه دارم میام اینجا توی قسمت که نوشه ونکوور، توی قسمت میتونم سلکت نابل استایل رو انتخاب کنم. این همه استایل هایی که انتخاب شدن تا حالا، سلکت نابل استایل و اینجا یک کادری باز میشه، یه کادری باز میشه و میتونید استایل مختلف رو اینجا پیدا بکنید، میتونید استایل مختلف رو اینجا پیدا بکنید. مثلا یه استایل اینجاست، کویک سرچ هم داره، میتونید سرچ هم بکنید. مثلا همین ونکوور رو من بخوام سرچ بکنم، ونکوور رو بخوام من سرچ بکنم، اینجا پیدا میکنه ونکوور. یعنی من ونکو که نوشتم یه اینتر زدم و اینو برای من آورد. ونکوور مدیسن رو که بعد بیارم اینجا چوز که بزنم، اینجا برای من انتخاب میکنه. یا مثلا یه استایل غیر از ونکوور من بخوام انتخاب کنم، یه استایل مثلا همین مثلا ترانس مولکول مدیسن، اینو من اینتر میزنم، اینجا رفرنس دهیمون ترنز میاد. حالا میام تو فایل وردم، اینجا که انتخاب بکنم میبینیم اینجا ترنده هم اضافه شده، ترنز مولکولار مدیسینی که اونجا انتخاب کردم اینجا اضافه شده. این هم یه نقطه. نقطه بعدی این که از همینجا میتونید سلکت نابل استایل انتخاب کنید، تو یعنی تو همین فایل وردتون هم سلکت نابل استایل انتخاب کنید و اینجا پیداش کنید. ولی کار راحت‌تر اینه که شما برید از تو فایل اندوت انتخابش کنید، خود به خود اینجا به گزینه شما اضافه میشه. موستون معلوم نیست واقعا، حالا برم ستینگ وقتمون گرفته میشه. من میتونم موس رو مداری، بعد اول این کار میکردم موس قرمز رنگ انتخاب کردم که راحت ببینید، نشد دیگه، ببخشید. خب اینم از این. پس اینم گفتم چجوری استایل ما عوض بکنیم و آرزم به خدمت شما که خب خیلی خوب. حالا میخوایم مثلا این جمله‌ای که بود ما گفتیم obesity is a public health problem، اینو سروش گفته بود، میخوایم بگیم که علاوه بر سروش دو نفر دیگه هم گفتن، یعنی میخوایم سه تا رفرنس همزمان وارد کنیم. من اینو دوباره میذارم تو حالت ونکوور که با عدد ببینیم، من میذارم دوباره تو حالت ونکوور تو عدد ببینیم. خوبه؟ برای اینکه سه تا رفرنس پشت سر هم بزنیم باید بیاید بلا فاصله بعد از اون رفرنس کلیک کنید، یعنی بعد از اون عددی که وارد شده بلا فاصله، هیچ اسپیسی نباید وجود داشته باشه. اگه اسپیس وجود داشته باشه کار شما سخت میشه، یعنی در واقع نرم افزار فکر میکنه این دو تا جمله مختلفه. وقتی اسپیسی وجود نداشته باشه نرم افزار تشخیص میده که در واقع در ادامه همون رفرنس باید اضافه بشه. خب این جمله سروش رو یه نفر دیگه هم گفته، مثلا این آقا در سال 2010 همین جمله رو گفته. خوبه؟ من روش کلیک میکنم، دوباره میام بالا میبینید موس رو میام بالا، به این فلش قرمز، به این فلش قرمز که خود روی صفحه ای، اینو من دوباره کلیک روش میکنم. خب یه شد دوتا، یعنی
این جمله هم علاوه بر سروش یه نفر دیگه هم گفته. حالا میخوام بگیم که نه، هم سروش هم اون هم یه نفر هم در سال 1998 که اینجایی که من این همون سروش خودمونه، یکی دیگه مثلا اینجا سال 2005، خب سال 2005 هم یه نفر اینو گفته. باز کلیک میکنم رو اون رفرنس، میام بالا میام بالا دوباره رفرنس میزنم و این فرد هم همونجا اضافه میشه، یعنی میشه یک تا سه، این هم اونجا اضافه میشه. این هم نقطه بعدی، زمانی که میخوام چند تا رفرنس برای یک جمله واحد یا یک پاراگراف واحد وارد کنیم. حالا نقطه اینجاست، پشیمون میشه از این کار، میگه ای بابا ما اصلا اشتباه کردیم، سه نفر رو برای یه جمله ذکر کردیم، میخوام همون دوباره تبدیلش کنیم به یک نفر، یعنی این رفرنس های اضافه رو پاک بکنیم. چکار کنیم برای این کار؟ چکار کنیم؟ میان همینجا در واقع تو همون قسمت رفرنس ها دوباره کلیک میکنیم، دوباره کلیک میکنیم، یعنی وسط رفرنس ها اونجایی که وارد کردیم کلیک میکنیم، میان دوباره تو تب این نوت، میبینی تب این نوت رو اینجا، اینجایی که موضوع من هست، تو تب این نوت میان سمت چپ، میان میبینید، میان اینجا قسمت سمت چپ Edit and Manage Citation میزنیم، Edit and Manage Citation رو که بزنید یه همچین کادر باز میشه. خب یه همچین کادر باز میشه، اینجا میبینید گفته که رفرنس یک داسته، رفرنس یک ما که سروش بود، رفرنس دو ما سال 2010 آقای مولر بود، رفرنس سوم ما در سال 2005. میخوایم این دوتا رو پاک کنیم، میخوایم فقط دومون همون سروش، اینا رو میخوایم پاک کنیم. خب انتخاب میکنیم، بعد اینجا تو این فلش سیاه رنگ میبینید موس من کجاست، این فلش سیاه رنگ رو میزنیم ریموف سایتیشن، ریموف میکنیم، بعدی رو هم همین کار میکنیم دوباره ریموف سایتیشن، این هم دوباره ریموف میکنیم، اینو که اوکی بزنیم برمیگردیم به فایل خودمون و میبینیم دوباره همون یکی شد، میبینیم دوباره همون یکی شد. تا اینجا سوال اگر هست بفرمایید، اگر نیست یه منفی بفرستید. بیشتر از اینا باید فعال باشید بچه ها، من انتظار دارم همه حواسشون باشه. سوالی اگر نیست اینجا کاملا متوجه شدیم. خب سوال پرسیده خانم گلزاده که امکان داره در دوپلیکیت آرتیکل به اشتباه انتخاب شود؟ نه خیر، امکان نداره، ممکنه یه دوپلیکیتی انتخاب نشه، اما اینکه انتخاب بشه و حذف بشه نه، امکان نداره. یعنی ممکنه شما سه تا از یه مقاله سه تا داشته باشین ولی دوپلیکیت برای شما دو تاش پیدا کنه و یه دونه دیگه همچنان بمونه، این احتمالش هست، ولی اینی که اشتباهاً یه دونه مقاله رو دوپلیکیت انتخاب کنه نه، همچین چیزی نداره. خب برمیگردیم به همین فایل وردون. پس اینجا تا براتون گفتم چجوری رفرنس اضافه کنیم، چجوری رفرنس استایلش رو عوض کنیم، چجوری رفرنس ها رو حذف کنیم و عارضم به خدمت شما که همه اینها. دو تا نکته پایانی میخوام براتون بگم و خواهش میکنم، دوست داشتم واسه اینم بگم خیلی سریع یه سوال پرسیده بودیم که چجوری ما پی دی افی رو بیایم اینجا اضافه بکنیم. خیلی ساده است، شما میخواییم مثلا پی دی اف این مقاله رو دارید، خوبه؟ پی دی اف این مقاله رو دارید، میخواییم بهش اتش کنید، یعنی رفرنس شما میخواییم پی دی افش اتش کنید، کافی روش کلیک راست کنید و اینجا گزینه اتش رو شما میبینید، فایل اتشمنت، میبینید فایل اتشمنت، میتونید اینجا فایل یا پی دی افی رو بهش اتش کنید. مثلا اینجا میرم میگه از کجا بیارم این پی دی اف شما رو، مثلا همین، حالا تصور میکنیم که این پی دی اف اینجا ورده، من اینا که اوپن کنم این اتش میشه، خب این اتش میشه به این، ببینید اینجا دقت بفرمایید، اینی که آبی هست، اینی که آبی هست رو نگاه کنید، اینجا یه سنجاق پشتش داده، این سنجاقه یعنی اتچمنت داده، شما روش که کلیک بکنید سمت راست رو نگاه کنید، حالا اینجایی که موس من هست سمت راست، سمت راست موس من رو نگاه بکنید،
من میام پایین، میام اینجا، من اینجا اتچمنت رو میبینم، فایل اتچمنت رو اینجا میبینم، کافی روش کلیک کنم، روش که کلیک میکنم فایل برای من باز میکنه. یعنی شما میتونید همه پی دی عناوینی که اینجا دارید رو پی دی اف هاش رو بهش اتچ بکنید، یا اصلا نه کلن فایل پی دی اف هم میتونید همین کار بکنید. یه فایلی اصلا به جای اینکه یه دونه فایل ورد انتخاب کنید، یه فایلی پر از پی دی اف و ورد مثلا این رو بهش اضافه کنید، هیچ مشکل نداره. این در واقع کتابخانه شما رو مجهز میکنه به پی دی اف و به ورد و به همه اینها. خواهش میکنم آقای امینی. و این هم از اتچمنت پی دی اف که گفتم. اما دو تا نکته پایانی که خیلی مهم هست، این که من اینو ببندم، من میخوام فایل اندات هم دیگه ببندم. خوبه؟ فایل اندات هم ببندم، بیام بیرون، فقط میمونه فایل ورد، تمام اینا رو میبندم. خوب شد؟ همه اینا رو میبندم، فقط میمونه این فایل ورد من. خب این فایل، یه فایل وردی برای شما اومده، اصلا یه نفر، یه دانشجوی شما دارید یا مثلا یه همکاری دارید، یه فایل وردی رو برای شما فرستاده که یه تعدادی هم رفرنس داخلش هست. شما دسترسی به اون رفرنس ها ندارید، اما فایل ورد انوتش رو دارید. خب اینجا من میخوام از رو همین فایل وردم یه لایبرری بسازم، یه انوت لایبرری بسازم. دوباره میام همینجا تو تب چی؟ تو تب انوت. دوباره میام فایل وردی که باز کردم تو تب انوت، همین دقیقا زیر تب انوت یه گزینه ای داره به اسم Export to EndNote. Export to EndNote اینو من روش کلیک میکنم و اینجا میشه نوشته که Export Traveling Library. شما میتونید یه Traveling Library بسازید، این گزینه رو انتخاب میکنم. خب یه کادری باز میشه، از شما سوال میکنه، میگه که این لایبرری جدید رو براتون یه دونه جداگونه درست کنم یا میخواییم رو فایل قبلیتون سوار کنید. پس من اگرم یه دونه جداگونه برای من درست کنید، یعنی گزینه دوم انتخاب بکنم. گزینه اولش existing endnote library، گزینه دوم a new endnote library. من گزینه دوم انتخاب میکنم و اوکی میزنم. خب میگه اسمش انتخاب کن، اسمش مثلا من میذارم یک. خوبه؟ اسمش میذارم 11 که دیگه تکراری هم نباشه و اینو میارم تو دسکتاپ هم ذخیره میکنم. خب اوکی که میزنم، یه لحظه بعد وایسم، این خطاهاش مهم نیست. Export complete. بعد که بازش میکنم میبینیم یه endnote برای من ساخت که 3 تا دونه رفرنس توش هست. یعنی من از روی فایل وردم یه فایل endnote ساختم. این یه نکته بود. اگه نکته بعد بخوری بود یه مصبت بفرستیم که بریم نکته پایانیش هم بگیم، خیلی وقتتون داره گرفته میشه. خب خواهش میکنم یه سوالی پرسیده بودین چی بود؟ من برگردم ببینم چی بود. اگر رفرنس پلین تکست باشه اون وقت باید چه کار کرد؟ خانم سمانه خانه مسجدی، خانم مسجدی اگر رفرنس پلین تکست بود هیچ کاری نمیشه کرد. این نکتره من به شما بگم که اصلا این پلین تکست یعنی چی؟ هیچ کاری نمیشه کرد. بعد اون رو رفرنس ها رو ببری تو همون مدلی که گفتم، ببری تو اسکالر پیست بکنی، بعد که تو اسکالر پیست کردی اینا ایمپورتش کنی تو اندنوت و اونجوری لابره تو بسازی. اگر پلین تکست نباشه میتونید این کار رو کنید. خب اما این پلین تکست یعنی چی؟ این پلین تکست که ایشون میگن آخرین نکته من خواهد بود، این که در واقع شما الان من میخوام مثلا تو این اندنوت تغییر ایجاد بکنم. خوبه؟ مثلا میخوام فرمت رفرنس ها رو اینجا انتخاب کنم، مثلا به جای بی‌نازنین بیارم فونتشون رو بکنم مثلا تایمز، این رو میزنم. خوبه؟ این در حالت اندنوت. بعد یه جمله اضافه میکنم مثلا هرچی. خوبه؟ یه جمله اضافه میکنم، رفرنس بعدی وارد میکنم. خب رفرنس بعدی بهش وارد میکنم. به معنی که رفرنس بعدی وارد میشه دوباره هرچی من فرمت تنظیم، فونت تنظیم کرده بودم به هم میریزه. خب هرچی من فونت تنظیم کرده بودم به هم میریزه. نمیخوام این اتفاق بیفته، میخوام اصلا من هر بار که در واقع دیگه ادیت میکنم، یعنی به فایل پایانی خودم که رسیدم، دیگه این تغییراتی که ایجاد کردم دیگه دوباره عوض نشه. باید اینو تبدیل به پلین تکست بکنم. با
باید تبدیلش بکنم به چی؟ منفیه که میفرستیم یعنی چی؟ یعنی سبان بده یا یعنی سبان بدن چجوریه؟ خلق اینجا برای این که ما تبدیل پلین تکست بکنیم میام دوباره تو همون تب اند نوت اینجا یک گزینه‌ای داره به اسم کانورت سایتیشن اند بیبلیوگرافی. این فلش کانالش رو بزنم، این فلش رو دارم می‌بینم. این گزینه موس من کجاست؟ موس من دنبال نمی لطفاً میام اینجا کانورت سایتیشن اند بیبلیوگرافی اینه که بزنم کانورت تو پلین تکست هم داره اینه که من بزنم یه فایل جدید برای من ایجاد میکنه که دیگه اصلا هیچ دیگه حالت اندنوت دیگه نداره، دیگه میشه یه متن کاملا خالی، یه متنی که در واقع انگار که تایپش کردی دیگه اصلا از حالت اندنوت خارج میشه. حالا اینجا دیگه شما هر چقدر هم رفرنس عوض بکنی یا هر چقدر هم کاری بخوای فونت تغییر بدی دیگه این فونت ها تغییر نخواهد کرد. خب آیا می‌بینید آیا از اینجا میتونیم ما لایبرری بسازیم؟ از روی این ورده میتونیم لایبرری بسازیم؟ حالا من میام امتحان میکنم. تراولینگ لایبرری میگه که اصلا امکان نداره، این فایل شما اصلا این نوت توش نیست. چرا؟ شما تبدیلش کردیم به یه فایل ساده. ما تبدیلش کردیم به یه فایل ساده. ساعت داره به 12 نزدیک میشه. تقریبا اون نکاتی که ضروری بود بدونید در مورد این نوت رو بنده عرض کردم خدمتتون. اگر سوالی بود که سروش هم اومده در واقع گروه واتساپی هم برای ما ساخته، من در خدمت شما هستم در حد 4-5 دقیقه. اگر کسی سوالی داره و میخواد صداش پخش بشه از آقای بهزاد بخواد که صداش رو وصل بکنه، اگر نه که ما همه شما رو به خدای بزرگ بسپاریم. ما هستم. حالا شما راستی یه چیزی هم نگفتم قبل از اینکه این کار بکنید، اینجا دقت بکنید. این کتاب رو، این کتابی که من عکس جلدش رو گرفتم اینجا خانم علی بیک این کتاب رو نوشتن. این رو اگر خواستید یه عکس ازش بگیرید میتونید کتاب رو تهیه بکنید. کتاب خوبیه، توضیحات خوبی داخلش گفته. آره این هم این عکس دیگه که در واقع نشرش و سال 4 پرنیاش هم هست دیگه. من در خدمت شما هستم. اگر سوالی هست بفرمایید. خسته نباشید آقای دکتر، دست شما درد نکنه بابت کار و توضیحات عالیتون. دوستان لطفا شمارتون رو اینجا نفرستید، لینک گروه گذاشته شده، لینک رو باید خودتون کپی کنید پیست کنید یا اینجا که من کپی میکنم روی لینک بزنید تا عضو گروه واتساپ بشید، چون اگه شمارتون رو بذارید کسی